همونطور که میدونید کنفرانس پروژه وحدت چپ الان یک مدتیه که توسط 3 سازمان اتحاد فدایان خلق و سازمان فدایان خلقیان اکثریت و شورای موقت شرکت‌های چپ ایران کوششی شده که این 3 سازمان وحدت بکنن، ولی در پروسه وحدت به این نتیجه رسیده بودن که بهتر است و درست هم این هست که به نیروهای دیگه‌ای که اکنون سازمانی نیستن، تشکیلاتی نیستن، توی این تشکیلات ها نیستن ولی چپ هستن و میتونیم از اونها به عنوان کنشگران چپ نام ببریم، باید با اونها این وحدت رو در میان بذارن، این موضوع در میان بذارن و در پروسه وحدت اونها هم شرکت بکنن و این یک وحدت اصولی تری خواهد بود. این کنفرانس اولین کنفرانس در مورد این پروژه است. اسم این کنفرانس از کنفرانس چپ. حالا تو این کنفرانس چیزایی که ما دیدیم به نظر خودم غیر از این که این 3 سازمان اعضاشون، کادراشون، اعضای مرکزیشون بعضیاشون شرکت داشتن و فعال هم شرکت می‌کردن، نیروهایی که الان جزو کنشگران چپ محسوب میشن، مثلا خود من یکی از اونها، قبلا تو یکی از این سازمان‌ها فعال بودم سالها، ولی الان کار تشکیلاتی با این سازمانی می‌کنم، علی چپ خودم رو میدونم. ما هم تقریبا میتونم بگم فعال و وسیع شرکت کردیم. البته هم انتظار ما بیشتر از این هست، هنوز منتظریم این فعالیت و این شرکت بیشتر بشه. توی این 2 روز، روز اولش موضوعش مربوط بود به اینکه در واقع مضمونی بود و راجع به اینکه منظور از چپ چی هست و باز پروژه و منظور از سوسیالیسم چی هست، و روز دوم که امروز هست بیشتر راجع به مسائل شکلش، یعنی سازماندهی، حزب، چه نوع حزبی، الگوی حزبی چیست، روی این مسائل بحث و فصل میشه. اون چرا که من دیروز دیدم به نظر من مثبت بود، یعنی به این معنی که اون چیزی که توجه من جلب می‌کرد برخورد فعال افراد بود. یعنی اینجا رفقا نیومدن برای دید و بازدید، چون ما همه قدیمی هستیم، اگر دوست داریم میشناسیم، دوست داریم بگیم جلسات بیاییم، واقعا این بور و این فضا رو نداشت، بلکه زمین که خب بله همه دیگر می‌دیدن، فضا فعال بود برای اینکه برسیم به این که چه روشی رو در پیش بگیریم. این مفاهیم مثل سوسیالیسم که خیلی پیچیده است، مفاهیم دیگر، یه نقاط مشترکی پیدا بکنیم و بحث بکنیم. نکته بعدی تحمل بود. من قبلا تحمل و مدارا رو میدیدم که توی احزاب چپ، سازمان ها، گروه های چپ واقعیت است که کسی رو زیاد تحمل نمی‌کرد. یعنی که الان اینطور کاملا عوض شده، ولی فضای عمومی رو که من توی این کنفرانس دیدم تا امروز، یعنی دیروز و امروز، این بود که با اون که اختلاف نظرهای وجود داشت و داره، ولی همه گوششون بیشتر باز هست تا اینکه هی بیشتر حرف بزنن. میخوان ببینن طرف که نظر دیگه‌ای داره چی میگه دقیقاً و بفهمن و نقاط مشترک پیدا بکنن. در مورد که مضمون صحبت‌ها اون جلسه و این جلسه چه ها بود، رفیقمون فرزانه بیشتر میتونن توضیح بدن. بله، من فکر می‌کنم این کنفرانس اولین نشستی بود که به طور حضوری بین 3 سازمان و کنشگران چپ برگزار شد و از این جنبه خیلی مثبت بود که به هر حال دوستان از نزدیک هم همدیگر رو بیشتر شناختن و از نظرات همدیگه بیشتر آگاه شدن. همونجور که دوستمون توضیح داد، روز اول 2 پنل به کدام چپ کدام سوسیالیسم در واقع تعلق داشت بحثش و خب چندین نفر از دوستان اول گشایش بحث کردن و خوشبختانه بیشتر حضار فعالانه در این بحث‌ها شرکت کردن. به نظر من هم اون چیزی که خیلی برجسته بود در این صحبت‌ها در مجموع این بود که پذیرفته شد یا اینکه بیان شد از طرف بیشتر دوستان که تشکل فراگیر یعنی تحمل گرایشات متفاوت و متکثر. یعنی امروز دیگه در این جمع حداقل کسی نبود که بر این نکته انگشت بذاره که یک حزب یا یک سازمان به این معنی که همه مثل هم فکر کنند و اگر کسی اندیشه دیگری داره جاش توی اون سازمان نباشه. بنابراین علیرغم اینکه توی بحث خب ما شاهد تفاوت‌های فکری بودیم، ولی خوشبختانه همه روی این مسئله انگشت گذاشتن که
در واقع باید تحمل کرد نظرات متفاوت رو و در عین اینکه ما در به اصطلاح نظر متفاوت هستیم در عمل سعی بکنیم که متحد عمل کنیم. نکته دیگه ای که مهم بود علیرغم اینکه پرداخته شد به تئوری‌های مربوط به سوسیالیسم، ولی اکثر دوستان روی این مسئله تاکید کردن که باید به این الگوبرداری‌ها پایان داد، ضمن نقد یا بعضاً رد تئوری‌های گذشته سوسیالیسم واقعا موجود، به اینکه ما به عنوان ایرانیان یا احزاب چپ ایرانی، فعالان چپ ایرانی چه پاسخ مشخصی برای شرایط مشخص ایران داریم، باید بیشتر به اون پرداخت و باید به این مسئله توجه کرد که به هر حال بسیاری از خواسته های دموکراتیک در جامعه ما هنوز بهش پاسخی داده نشده و به اینکه چپ چه پاسخی برای این خواسته های دموکراتیک و ضرورت فعلی داره. نکته دیگه که بیشتر سخنرانان روش انگشت میذاشتن این بود که به هر حال بحث رو میشه به دو قسمت تقسیم کرد. یکی این که آیا ما برای فردا و جامعه جهانی میخوایم پاسخ بیابیم یا اینکه برای امروز و جامعه ایران، که خب در این باره که بحث روی سوسیالیسم بحث تئوریکه و میتونه ادامه داشته باشه. اکثر دوستان هم نظر بودن ولی میگفتن که ارزش‌های سوسیالیسم ما میتونیم امروز سوسیالیسم رو تبلورش رو در ارزش‌هایی ببینیم مثل صلح، برابری، آزادی و حقوق بشر یا دفاع از محیط زیست و تلاش کنیم به عنوان حزب چپ یا یک تشکل چپ در واقع در دفاع از این ارزش‌ها خودمون رو نمود بدیم. و این ارزش‌ها هم فقط مربوط به طبقه کارگر نیست، بنابراین حزب آینده هم فقط مختص طبقه کارگر نخواهد بود، بلکه طبقه کارگر، زحمتکشان و طبقه متوسط رو میتونه خواستهای یک مجموعه وسیع‌تر یا در واقع نمایندگی کنه. این رو هم بعضی از سخنرانان روش انگشت گذاشتن. یک موضوع دیگه که اینجا روش صحبت شد، مشکل فعلی ما به عنوان تشکل چپ به این معنی که ما یک تشکل خارج از کشور هستیم، در تبعید هستیم و به علت دوری طولانی از محیط زیستمون در واقع ایران خیلی پایگاه توده‌ایمون رو تا حدودی شاید از دست دادیم یا اینکه تماس مستقیم با اون پایگاه نداریم و ضرورت این که ما تلاش کنیم دوباره این ارتباط رو ایجاد کنیم و تلاش کنیم به خصوص به طور مشخص با توجه به اینکه خب ترکیب سنی این جمع هم بالاست، جوانان رو جذب کنیم به ایده های خودمون، به این تشکل آینده و به خصوص جای کمرنگ زنان رو که به هر حال علیرغم حضورشون هنوز مشارکت سیاسی در سطح خیلی فعال ندارن، سعی بشه که زنان رو هم و جوانان رو هم به این تشکل بیشتر جذب کرد و راههایی برای شرکت وسیع‌ترشون پیدا کرد. البته قراره که امروز در پایان این جلسه جمع‌بندی دوستانی که تدارک کردن این جلسه رو انجام بدن و خب جمع‌بندی مضمونی دقیق‌تر و بسیط‌تر رو حتما شما در آینده خواهید